Cabin crew, take your seats for next training. سلام، من ساسان هستم و این ششمین قسمت از سری آموزش‌های خلبانی بوئینگ 737 هستش. در جلسه پیش من نحوه پوشبک کردن و تاکسی کردن رو به شما آموزش دادم. در این برنامه قصد دارم نحوه تیک آف کردن یا بلند کردن هواپیما و نحوه تنظیمات اتوپایلوت یا خلبان خودکار هواپیما رو به شما آموزش بدم. خب، همونجور که گفتم در جلسه پیش ما توی رانوی اومدیم. الان من در رانوی 25R قرار دارم و جلسه پیش اجازه تیک آف رو گرفتیم، پس میتونم چراغ تاکسی خودم رو روشن بکنم. قسمتی هست در این جلو دوتا مانیتور داریم. ما این دوتا مانیتور رو میخوام برای شما یه توضیحی بدم. این ستون سمت چپ سرعت ما رو به نات نشون میده، ستون سمت راست ارتفاع ما رو از سطح دریا نشون میده و این عددی که اینجا هست معمولا تا 2500 پایی ارتفاع تقریبی ما رو تا زمین نشون میده که چقدر هست. این مربع وسط اگر بالا باشه نشون دهنده این هستش که نوک دماغه ما به سمت بالاست و اگر پایین باشه نشون دهنده اینه که نوک دماغه ما به سمت پایین هست. الان که وسطه یعنی اینکه ما هواپیمامون در حالت افقی قرار داره. این دوتا خطی که در بغل هستن اینها بالهای ما هستن. اگر مثلا این خط زیر در قسمت قهوه‌ای باشه و این خط در بالا قسمت آبی باشه یعنی اینکه بال سمت راست ما بالاست و بال سمت چپ ما پایینه و بالعکس. اعدادی اینجا هستند که اینها رو خیلی مهمند که ما بدونیم چی هستند. عدد V1 همینجور که ما تنظیم کردیم توی FMC خودمون، V1 ما توی قسمت تیک آف بود 137. عددی هست، سرعتی هست که ما تا این سرعت اگر اتفاق اضطراری در هواپیما بیفته میتونیم هواپیما رو نگه داریم و ترمز بکنیم و متوقف بکنیم. VR یا V rotate 139 نات هست. اینجا الان سرعتی هستش که ما توی اون سرعت باید یوک رو به سمت خودمون بکشیم و هواپیما رو بلند بکنیم. V2 یا V2 سرعتی هستش که ما تا ارتفاع بین 400 تا 1000 پایی باید با این سرعت ادامه بدیم و این سرعتی هستش که اگر ما یکی از موتورهامون به اشکال براش پیش بیاد و اتفاقی براش بیفته با یک موتور هم ما میتونیم وقتی بالای این سرعت هستیم به ارتفاع گرفتن خودمون ادامه بدیم و مشکلی برای هواپیما پیش نمیاد. خب، این قسمت مانیتور سمت راست این مانیتور نویگیشن ما هستش و نشون میده که من الان نوک دماغه من در زاویه 252 درجه قرار گرفته. اینها ستاره ها یا استار هایی هستن که من باید ازشون بگذرم. این تو قسمت فیکس FMC توضیح داده بودم. این دایره سبز رنگ دایره هستش به شعاع 5 مایل که نشون میده که من چقدر از فرودگاه فاصله گرفتم. من در 5 مایلی، 15 مایلی و 30 مایلی تنظیم کرده بودم این خطوط رو. خب، برای اینکه بخوایم بلند بشیم اول از همه باید فلپ‌های خودمون رو روی 5 درجه قرار بدیم. از این قسمت از این عقربه میتونیم ببینیم که الان فلپ‌های ما رو چند درجه هستن. سرعت اولش خیلی کمه، یواش یواش فلپ‌های ما زیاد میشه، باز میشن. کار بعدی که باید بکنیم این هستش که پارکینگ بریک رو میخوابونیم. اگر خواستیم میتونیم از این قسمت با چرخوندن این چرخ تنظیم بکنیم. تو الان در محدوده تیک آف هستش تریم ما، ولی میتونیم یک کمی این رو به سمت جلوتر هول بدیم که ناخواسته در حین تیک آف قبل از اینکه ما یوک رو به سمت خودمون بکشیم یه موقع هواپیما از باند بلند نشه. خب، اسکوک خودمون رو دفعه پیش از برج مراقبت پرسیدیم و گفتش روی 47.0 باید تنظیم بکنیم. از الان من
برای لندینگ ILS خودم فرکانس فرودگاه مقصد و باند مقصد رو وارد کردم. این the box هست، به این کار میگن این the box استندبای. اگر باشه دکمه TAFR رو بزنید اکتیو میشه. این همین عدد رو برای کمک خلبان هم تنظیم کردم. باید دقت بکنید که اتو بریک شما باید رو حالت RTO باشه و موتورهای شما باید رو حالت کانتینیوس باشن. خب قبل از تیک آف اینجا باید دقت بکنید N1 این درصدی که اینجا هست شما باید به قدری گاز رو بدین که این به 40% حدود 40% برسه، نه بیشتر. بعد از اینکه این به 40% رسید، هولوش 40% حالا، برای اینکه ببینید موتورهای شما اشکالی دارن یا نه میتونید گاز رو یک لحظه تا آخر به سمت جلو هل بدین و سریع برش گردونین عقب. این کار اگر مشکلی در سیستم شما باشه نشون میده که اگر بوق میزنه یا اروری میده به شما. اگر اروری نزد بوق نزد یعنی تنظیمات شما درسته و موتورهاتون سالم دارن کار میکنن. خب این رو دوباره 40% میذارم. در این زیر یک دکمه هستش اتو تیک آف. اگر روی اون دکمه بزنید به صورت اتوماتیک تراتل شما به سمت جلو میره و به صورت ماکسیموم میرسید و میتونید تیک آف بکنید، یا اینکه به صورت دستی میتونید این کار رو انجام بدید. خب ما وارد باند شدیم. پس فلپ های من به 5 درجه رسیدن. پس با پدال ها میتونم هواپیما رو به سمت راست یا چپ ببرم. یک مقدار یوک رو به سمت جلو هل میدم و گاز رو تا آخر تراتل خودم رو فشار میدم. وقتی این کار رو میکنیم شما خواهید دید که سرعت من شروع به زیاد شدن میکنه. من این کار رو ادامه میدم تا به V1 برسم. 80 ناتس 80 نات شد سرعتم. تا اینجا من اگر مشکلی پیش بیاد میتونم نگه دارم هواپیما رو. V1 از این بعد دیگه نمیتونم. روتیت که گفت من یوک رو به سمت خودم میکشم. وقتی یوک رو به سمت خودم کشیدم به این عقربه اینجا دقت کنید. این به سمت بالا وقتی رفت میگه پوزیتیو ریت، یعنی اینکه ما میتونیم دیگه، یعنی از زمین بلند شدیم. پس میتونم چرخهای خودم رو ببندم. خب موقعی که تیک آف میکنید دقت کنید که از 15 درجه در این قسمت زاویه‌تون بیشتر نشه. برای اینکه اگر بیشتر از اون رو که در موقع خودتون یه دفعه به بالا بکشید موقع تیک آف ممکنه که دم شما به زمین بخوره. عدد دیگه ای که اینجا هست این یکه. وقتی شما به این عدد میرسید باید فلپ شما روی 1 باشه و وقتی که این عدد به آپ میرسه باید فلپ شما بسته باشه. من فراموش کردم قبل از اینکه تیک آف بکنیم باید ساعت خودتون رو صفر بکنین و به کار بندازین. همینطور ساعت کمک خلبان رو، این کار رو باید قبل از تیک آف البته انجام بدین. حالا خیلی مشکل بزرگی نیست. خب برای تنظیمات اتوپایلوت اول از همه من تنظیم میکنم که با چه سرعتی میخوام ادامه بدم. اینو به روی 250 نات تنظیم میکنم چون تا به ارتفاع 4000 پایی نرسیدین شما از فرودگاه حق نداریم بیشتر از 250 نات سرعت بگیریم. خب 80 رو روشن میکنم، بعد دکمه اسپید رو میزنم. الان خواهید دید که من گازم به صورت اتوماتیک داره به عقب میاد و من رو روی 250 نات سرعتم رو تنظیم میکنه. خب با شما که صحبت میکردم که دماغم به پایین اومده بود.
داشتم ارتفاع کم میکردم، دوباره درستش میکنم. خب بعد میتونیم اتو بریک خودمون رو حالت آف قرار بدیم. بعد دکمه اتوپایلوت رو روشن میکنیم. اگر بخوایم به صورت دستی میتونیم از هدینگ این رو تنظیم بکنیم که به کدوم ور بریم، بعد دکمه هدینگ رو بزنیم، یا اینکه نو خودمون رو لانگیتود نو رو میزنیم یا ورتیکال نو خودمون رو میزنیم. وقتی ورتیکال نو رو میزنیم سرعتمون رو هم خودش اتوماتیک تنظیم میکنه. و برای اینکه فعالش بکنیم، اگر سمت چپ رو میخواین خلبان رو فعال کنید کامند A رو میزنید، اگر سمت کمک خلبان رو میخواین فعال کنید کامند B رو میزنید. پس من A رو اینجا میزنم. خب در افق میستم و بذارم هواپیمای مقدار استابیل بشه. خب چرخام بسته شده و چراغ‌هام هم خاموش شده، پس این رو باید ببندم، رو حالت آف بذارم تا کمپرسور بهش فشار نیاد. فلپ هم کاملا بستم. یک بار دیگه کامند رو میزنم، امتحان میکنم. بله الان فعال شد. میبینید که یوک خودش داره حرکت میکنه و من رو در جایی که باید قرار میده. یه مقدار با سر هواپیما پایین اومده بود، ارورم روشن شد، مستر کاشن رو خاموش میکنم. الان همه چیز تحت کنترله. خب بعد از اینکه ارتفاع گرفتیم میتونیم فشار خودمون رو از روی حالت IN رو حالت استاندارد قرار بدیم که ببینید STD شد. اتوپایلوت من روشنه، فلپ هام کاملا بستن، سرعتم تنظیمه به صورت وی نو، اتوماتیک تنظیم میشه و الان دارم تو مسیر خودم میرم به سمت فرودگاه سان فرانسیسکو. هیچ کار خاص دیگه ای لازم نیست انجام بدیم. همین. در برنامه بعد نحوه لندینگ ILS یا نشستن ILS اتوماتیک رو به شما آموزش خواهم داد. امیدوارم این برنامه براتون مفید بوده باشه. تا برنامه آینده، خداحافظ.